خب ما میایم اینجا رو سایه هاشو که با کنته زدیم و مربش میکنیم. با قلموی ماریس شماره 2 به صورت خطی رفت و برگشت این سایه ها رو مربش میکنیم. میتونیم از مفکورم استفاده کنیم برای اینجاها. از مفکورم میتونیم استفاده کنیم و این سایه ها رو ایجاد کنیم و اینا رو مرزاش رو از بین ببریم. مردمکه رو با سایه بالا یکی میکنم. قلمو اینا رو از بین میبرم پودر اضافی و خب رو جزئیاتش فعلا زیاد کار نمی کنیم چون الان وقتش نیست. میایم به سایه چشم بالاش رو میزنیم. برای این قسمت از قلموی ماریس شماره 3 میتونین استفاده کنین چون که دقیقا اندازه همینجا. مثلا قلموهای بزرگتر مثل قلموی ماریس شماره 8 مناسب اینجا نیست، مثلا میتونه برای اینجا مناسب باشه یا پیشونیش و جاهای دیگه. اینجا چون یه ذره کوچیک‌تره از قلم‌های کوچیک‌تر استفاده می‌کنیم. به صورت چرخشی سایه میزنیم. زیاد به دستتون فشار نیاریم که جای قلمو بمونه یا اینکه حالا از بین نره، اون تیرگی زیاد بشه. اینجایی که یه ذره باریک‌تره به صورت خطی کار میکنیم. به صورت رفت و برگشت با همون قلموی ماریس شماره 3. با پاکن برقی که تیزش کردیم این سایه ها رو شارژش میکنیم. اگر اینجا رو سیاه نکرده باشیم براتون سفید میشه، یعنی اگه مثل اینجاها تیرش نکرده باشیم با کنته سفیدیش خیلی بیشتر در میاد نسبت به جاهای دیگر. مردمکش هم شارژش میکنیم، سیاهیشو بیشتر میکنیم.
به این شکل. اینجا رو با محو کن. محو میکنم. بعضی از سفیدی هایی که داخل نبیه چشمش رو با پاکن فرچه‌ای بیرون میاریم. بعضی از جاهایی که خیلی از دستمون در رفته که مثلا تیره شده، خیلی تیره تر از چیزی که میخواستیم شده رو با پاکن فرچه‌ای خیلی آروم بدون اینکه به دستمون فشاری وارد کنیم اون روشنی هایی که میخواییم و درستش میکنیم. سعی کنین همراه من این طراحی رو بکشین که خیلی بهتر یاد بگیرین. سایه مردم که چشمش رو اینجوری محو میکنه. خب میام اینجا رو با کنته اینجاها رو با کنته خشک یا با کنته ماریس اینجاها رو تیره تر میکنم. روی خود بعدش با یه قلمو این خطا رو از بین میبرم. بعدش اینجا رو با محو کن محوشون میکنین کنته ها رو. که کاملا یک دست بشه و تیرگی میخوایم و بهمون بده. به این صورت. بعد این خط بالای پلکشم میکشیم به صورت رفت و برگشت، خیلی به دستمون فشار نمیاریم. اینجا بعدش با همون محو کن
محوش میکنیم. به این صورت با قلموی شماره 8 زبر ماریس سایه بالا رو همینجوری بدون که به دستمون هیچ فشاری وارد کنیم از بالا به سمت پایین سایه میزنیم که این قسمت از چشمش سایه داشته باشه. هیچ فشاری بر روی دستم نمیارم.